با بالا رفتن جمعیت کره زمین و علاقه به شهرنشینی، آینده نیمی از بشر در زندگی شهری خلاصه می شود. افزایش جمعیت شهری موقعیت‌های زیادی را در اختیار ما می‌گذارد، ولی در عین حال هم چالش‌هایی به همراه دارد. با پیشرفت تکنولوژی و سرعت انتقال اطلاعات، نیاز به داشتن شهری که بتواند امکانات لازم برای زندگی با این شرایط را فراهم کند بسیار ضروری است. شهرهای هوشمند که گاهی از خود شهروندان بیشتر می‌دانند. شهرهای پایدار و آینده‌نگر. اما با زیرساخت‌های شهری قدیمی چطور می‌توان امکانات شهری را برای عصر جدید و فناوری‌های نوین آماده کرد؟ یک شهر هوشمند چه شاخصه‌های مهمی دارد و چقدر برای زندگی مهم است؟ منظور از شهر هوشمند چیست؟ پاسخ این است که تعریف جهانی پذیرفته شده ای از یک شهر هوشمند وجود ندارد و برای جوامع مختلف معانی متفاوتی دارد. بنابراین مفهوم سازی شهر هوشمند بسته به سطح توسعه، تمایل به تغییر، منابع و آرزوهای ساکنان شهر از شهری به شهر دیگر متفاوت است. به طور مثال، یک شهر هوشمند در هند مفهوم متفاوتی نسبت به شهری هوشمند در اروپا دارد. عبارت شهر هوشمند در اوایل دهه 90 میلادی توسط کمپانی‌های بزرگی مثل IBM و سیسکو ابداع شد تا نشانگر استفاده از فناوری و نوآوری در توسعه شهری باشد. به طور کلی یک شهر هوشمند شهری است که با بهره برداری از دستاوردهای دیجیتالی و هوشمند شهری با کارایی بیشتر و اطلاع رسانی راحت‌تر در اختیار شهروندانش قرار دهد. این تحولات در شهرها به بهتر شدن محیط زیست و موقعیت ملی و اجتماعی شهروندان و جامعه کمک خواهد کرد. برای هوشمندسازی شهرها، خدمات و زیرساخت‌های فیزیکی باید با جدیدترین پیشرفت‌های فناوری همگام باشد و این فناوری‌های نوین در سیستم‌های مختلف شهری من جمله مدیریت زباله، روشنایی خیابان، ترانزیت عمومی و پارکینگ به کار گرفته شوند. اما سوال این است که یک شهر هوشمند چقدر هوشمند است؟ آیا یک شهر هوشمند واقعاً در اختیار شهروندان شهر است یا فقط یک بزرگنمایی فناوری است؟ و چالش‌های به وجود آمدن یک شهر هوشمند چیست؟ با بالا رفتن جمعیت شهری چالشی مهم به وجود می آید. چالشی مهمتر از حمل و نقل، ارائه اطلاعات و حتی شاید مسکن. چالش تأمین غذا که چالشی است بسیار جدی. اما فقط تولید و توزیع غذا مهم نیست، بلکه ثبات و تولید مستمر غذا برای شهرهایی که جمعیتشان رو به افزایش است نیز حائز اهمیت است.
به طور مثال کشوری پیشرفته مثل سنگاپور 90% از مواد خوراکی خود را وارد می‌کند. در بریتانیا نیز در سال 2018 حدود 11 میلیارد دلار مواد خوراکی وارد کشور شده است. پایین آوردن آلایندگی و تولید گاز گلخانه‌ای در دامپروری و کشاورزی، مشکل کمبود آب در بسیاری کشورها، مشکلات آب و هوایی و مهمتر از همه کمبود زمین، کارشناسان را به فکر راه‌های نوین برای تأمین غذا در آینده انداخته است. در حال حاضر فناوری‌هایی برای توسعه در صنعت غذایی به وجود آمده که می‌تواند کمک بزرگی به صنعت کشاورزی باشد. یکی از راه حل‌ها کاشت سبزیجات در فضای بسته کنترل شده است که نه تنها به آلودگی بلکه به کمتر شدن ضایعات غذایی نیز کمک می‌کند. Vertical farming is where we grow in a controlled environment. So we're in a room like this. We have complete control of everything from the temperature to the humidity, the amount of CO2 in the room. And what that means is we can grow 12 months of the year, regardless of what the temperature outside is like. And we can ensure that we have consistent and high quality crop. The other benefits are we don't need to use any kind of pesticides. We can grow locally to where food is consumed. I can envision as our population grows, so it's predicted that by 2050 there'll be about 10 billion people. We need to produce a lot more crop with the space we already have available. So there's going to be a higher demand for systems like this where we can grow in multi-layers to make better use of our land. So I can see a lot of leafy greens, a lot of herbs, a lot of fruits like strawberries being grown in systems such as these. So what we would typically do is we would take one of these rooted sponges and we would place the seed inside there, and then we would place it into the system. So it would then run, say, a 48-hour dark period, and then we would have the seedlings come through. Then we would fire up these systems. So this is a hydroponic system, means we don't need any soil. We recycle the same water for the entire growth period, and we put nutrients into that water, so that feeds the plants as it runs down the length of these gullies. So we're using LEDs, which give the best light for our crops. And as they're growing, we could either be picking leaves off, depending on the kind of dishes we're doing, if say a chef was using it, or we could just harvest the whole crop at once if we were looking to sell that crop in a supermarket. در حال حاضر 40% از کاهوهای بسته‌بندی شده در بریتانیا فاسد می‌شوند. دلیل اصلی مسافتی است که این مواد خوراکی باید طی کنند تا به سوپرمارکت‌ها برسند و بسیاری از آنها تا قبل از قرار گرفتن بار بر روی قفسه‌ها خراب می‌شوند. با داشتن فضایی برای کشاورزی که بتواند نزدیک به شهر باشد، می‌توان ضایعات غذایی را پایین آورد و با بهره‌بری بالا از زمین‌های کشاورزی استفاده کرد. چالش تأمین خوراک با استفاده از کشاورزی عمودی امیدوار کننده به نظر می رسد. اما هنوز چالش‌های زیاد دیگری برای زندگی شهری و شهروندان وجود دارد. شهرهایی که زیرساخت‌های قدیمی دارند و برای زندگی با فناوری‌های بالا باید تغییرات زیادی بکنند. تصمیم گرفتم سری به یکی از موفق‌ترین شهرهای هوشمند دنیا بزنم که زیرساخت‌های قدیمی و نوآوری‌های تکنولوژی را در کنار هم قرار داده. به شهر بارسلون، جایی که سال گذشته به عنوان پایتخت نوآوری در اروپا شناخته شده. بارسلون یکی از شهرهای هوشمند دنیاست که تونسته با استفاده از فناوری و توسعه زیرساخت‌های شهری زندگی رو برای شهروندانش راحت‌تر کنه.
منظور از شهر هوشمند شهری است که در آن تمامی داده‌ها و اطلاعات به هم متصل و به راحتی در اختیار شهروندان قرار بگیرد. مثلا در یک شهر هوشمند سیستم ترافیک کنترل شده تر و فضای خالی برای پارک کردن ماشین ها برای شهروندان مشخص شده است. سیستم حمل و نقل در شهر بارسلون در چند سال گذشته بسیار تغییر کرده. تعداد دوچرخه و اسکوتر در این شهر بسیار زیاده و این کمک زیادی به کم شدن ترافیک و همینطور آلودگی شهر کرده. شهر بارسلون تا چند سال پیش جزو آلوده ترین شهرهای اروپا به حساب می اومد. اما به کارگیری سیستم و انرژی پاک در اتوبوس‌ها، استفاده بیشتر از دوچرخه و اسکوترهای برقی و همینطور کنترل فضای پارک خودروها کمک زیادی به کم کردن آلودگی این شهر کرده. در بارسلون راننده‌ها با کمک سنسوری که در زیر آسفالت‌های شهری کار گذاشته شده به راحتی میتونن جای خالی برای پارک کردن ماشین‌هاشون رو پیدا کنن که همین مسئله هم تأثیر شگرفی در کنترل ترافیک و در نهایت پایین آوردن آلودگی هوا میکنه. ایستگاه‌های اتوبوس در شهر بارسلون مجهز به پنل‌های خورشیدی هستند که انرژی خورشید رو ذخیره و به عنوان سوخت پاک در این کشور استفاده می‌کنه. پنل‌های خورشیدی استفاده زیادی در بارسلون دارند. کشور اسپانیا یکی از کشورهای پرآفتاب اروپا است. پس تعجبی هم نداره که استفاده از پنل‌های خورشیدی و تولید این انرژی تجدیدپذیر یکی از اصلی ترین راه‌های تولید انرژی در این کشور باشه. مجموعه پنل‌های خورشیدی در بارسلون در سال 2008 شروع به کار کرد و تبدیل شد به مدلی موفق برای باقی شهرهای اسپانیا در جهت تأمین انرژی تجدیدپذیر. اینجا بزرگترین مجموعه پنل‌های خورشیدی کشور اسپانیا است که تو شهر بارسلونا واقع شده. توی این مجموعه 30,000 پنل خورشیدی در کنار همدیگه وجود داره که میتونه 550,000 کیلووات برق در ساعت تولید کنه و این 550,000 کیلووات میتونه از انتشار 440 تن گاز گلخانه‌ای در سال جلوگیری کنه. تولید و استفاده درست از انرژی و سازگار بودن با محیط زیست یکی از مهمترین وعده‌های شهرهای هوشمنده. از این جهت ساختن فضایی که با این هدف ساخته شده باشه بسیار مهمه. ساختمان مدیاتک در شهر بارسلون یکی از ساختمان‌های هوشمند دنیا به حساب میاد. در سطح ساختمان از روکش‌های فلزی ETFE استفاده شده که شامل بالشتک‌های سبک وزن پر شده از هوای کم فشار هستند و پوششی مقاوم و عایق گرمایی برای ساختمان ایجاد می‌کنند که این خود حدود 20% در مصرف کل انرژی برای این ساختمان صرفه‌جویی می‌کند. اما مهمترین و بارزترین مشخصه یک شهر هوشمند ارتباط راحت در این شهره. برای اینکه درک بهتری از یک شهر هوشمند داشته باشیم، سری به یه نمایشگاه شهر هوشمند در بارسلون زدیم. Hexagon is a company that is offering different solutions for the smart city. And here we are focusing on three important aspects for our smart city. Number one is to create a digital twin of the city. So for that we will use a huge portfolio, unrivaled portfolio in order to capture the reality. Number two is to make the city safe. So for that we are offering solutions that can, I would say, create some collaboration between services like firemen, police, or I would say municipalities in order to better address all the safety aspects the city needs to overcome.
And number 3 is about the intelligent city. So for that, we are thinking about offering solutions like a 5D smart digital reality. For that, it's a kind of map in which you can have multiple information, data mining, in order to offer to the decision maker, the city planners, the best tool to take the smart decision to make their city smart. برای به وجود آوردن یک شهر کاملاً هوشمند، ما نیاز به اینترنتی داریم که در همه نقاط و مکانهای شهر بتوانیم به هم متصل باشیم. سیستم IoT یا همان اینترنت اشیا می تواند تمام اشیا و سیستم ها را در یک شهر به هم متصل کند و امکان دسترسی به اطلاعات را در اختیار شهروندان بگذارد. سیستم IoT برای مشکلات روزمره راه حل‌های هوشمندی ارائه می‌دهد و به عنوان کلید ساخت شهرهای هوشمند در نظر گرفته می‌شود. We connect things over networks in order to do it in a more efficient and safer way. So from our side, it's about making more with less when we look on cameras and the historical view of CCTV, and actually enabling cameras to be more powerful sensors, where you look on mobility flows, incident detection, and also the environmental monitoring. I think when we look in the future what smart cities will look like, we've seen it already to some extent. It's how technology focus on the citizens' need, but in a more efficient way. در این نمایشگاه متوجه شدم که جمع‌آوری اطلاعات برای حل کردن مشکلات شهری بسیار مهم است. مثلا کمپانی ولوو که راه حل‌های زیادی برای حمل و نقل شهری ارائه می‌دهد، با استفاده از سنسورهای کارگذاشته در شهر، مردم، وسایل نقلیه و زیرساخت‌های شهری را به هم متصل می‌کند تا زندگی برای شهروندان را راحت‌تر کند. کمپانی ایان کمپانی دیگری است که سهم بزرگی در هوشمندسازی شهرها دارد. چراغ‌های هوشمند در این شهر می‌توانند به کم کردن مصرف انرژی و همینطور گاز گلخانه‌ای در سطح شهر کمک کنند. این چراغ‌ها حتی قادر به جمع‌آوری اطلاعاتی مربوط به کیفیت هوا و صدا نیز هستند. در شهر لندن چراغ‌های هوشمند در بخش بزرگی از شهر نصب شدند. We're going to be looking at putting some traffic sensors on our roads, air quality sensors, we've got security sensors, and also drainage, so we know where areas are flooding before people tell us. We'll know what to do. In terms of traffic sensors, it allowed us to develop our transport strategy, so we got real-time data of what roads are being used, when, how often. And air quality is obviously a very big topic at the moment for London, and we want to make sure we have real-time data that can explain what's happening on our streets. مهمترین دستاورد یک شهر هوشمند جمع‌آوری و استفاده از اطلاعات است و تا حدی زندگی را برای ما آسان می‌کند. اما سوال مهم اینجاست که به عنوان شهروندان یک شهر این راحتی را در ازای چه چیزی به دست می‌آوریم؟ آیا شهرهای هوشمندی که از ساکنین خود باهوش‌ترند به ما کمک خواهند کرد؟ کمپانی سایدواک که متعلق به شرکت گوگل است در سال 2017 در یک مزایده که اجازه تبدیل 12,000 هکتار زمین در بخشی از شهر تورنتو را به یک شهر هوشمند میداد برنده شد. یک سیستم حمل و نقل جدید شامل اتوبوس‌ها و ریل‌ها برای بهبود ایمنی خیابان‌ها، امکان استفاده چند منظوره از املاک و زیرساخت‌های پایدار برای کاهش زباله و دفع گازهای گلخانه‌ای نمونه‌هایی از نوآوری در این پروژه بود. تصمیم بر این بود تا در این محله آینده‌گرایانه با استفاده از زیرساخت‌های دیجیتالی داده‌های مربوط به ترافیک، سر و صدا و کیفیت هوا جمع‌آوری گردد. نمونه‌ای کامل از یک شهر هوشمند. اما این پروژه با مشکلات و ابهامات زیادی روبرو شد. شهروندان تورنتو در پی این سوال بودند که این داده‌ها دقیقاً برای چه چیزی جمع می‌شوند.
مدافعان حریم خصوصی و فعالان حقوق دیجیتالی در تورنتو از دولت خواستند که به دلیل نگرانی از حریم خصوصی و عدم شفافیت شرکت مستقر در ایالات متحده از توسعه پروژه در منطقه جلوگیری کند. به گفته این افراد، این پروژه توهینی به آزادی شخصی افراد است. هنوز و بعد از 3 سال این پروژه موفق به کار نشده و درگیری‌ها بر سر اون همچنان ادامه داره. این شاید مثال بسیار خوبی باشد تا ما به عنوان یک شهروند از خود بپرسیم که زندگی در یک شهر هوشمند تا چه حد برای ما مفید است. با درک این که گریزی از هوشمندسازی شهر نیست، فناوری‌های شهری چه زود یا دیر به هر شهری راه پیدا خواهند کرد. فقط باید اطمینان داشته باشیم که اطلاعات به صورت درست استفاده می شوند. A smart city is not about technology. First of all, a smart city is a city where the municipality is collaborating with all the important stakeholders in order to improve the quality of citizens' life. A smart city is a city where people are involved in the problems of a city in order to resolve that problems. A smart city, it's about transparency, it's about collaboration, it's about healthy eco-urban systems which are working in order to improve the quality of citizens. در طول تاریخ و شکلگیری شهرها فقط فناوری و نوآوری نبود که تغییری در شکل شهرها و شهرنشینی ایجاد کرد، بلکه در طول تاریخ بیماری‌های همه‌گیر هم تأثیر بسیاری در تغییر شکل شهرها داشتند. شروع سال 2020 میلادی با همه‌گیری بیماری کووید 19 همراه بود و تعریف جدیدی از شهر و شهرنشینی به وجود آمد. We see that right now, after this pandemic situation, a lot of cities are investing in micromobility in order to build bike lanes. I think the future of the cities will be in this alternative micromobility. I am sure that this could have a positive impact of health of people who are living in that city. Because we see now how important it's a quality green space near your neighbor. I think the future architecture and the design of future cities will be focused on sustainable cities, on green cities, on quality public spaces which can be shared through a community. So I hope that this pandemic will be the reset button for everyone in order to understand how important it is to have a good infrastructure. اینطور به نظر می رسد که تعریف شهر هوشمند در یک چیز خلاصه می شود: زندگی راحت برای شهروندان. شهرهایی که با فضاهای مناسب تضمینی برای سلامت روحی و روانی شهروندان خود باشند و خوراک مورد نیاز را تهیه و در اختیار افراد جامعه قرار دهند. شهرهایی با حمل و نقل آسان و اطلاع رسانی بالا که هدفی به غیر از آسایش شهروندان ندارند. الگوهای شهری به سرعت در حال تغییر هستند. جهان در حال پیشرفت است و ما نمی‌توانیم در برابر تغییرات فناوری پیرامون خود مقاومت کنیم. اما با به وجود آمدن شهرهای هوشمند یک نکته را نباید فراموش کنیم که شهرها باید در اختیار انسانها باشند و نه در اختیار نوآوری و فناوری. پس اگر این فناوری ها قرار است آزادی های فردی ما را زیر سوال ببرند و برای ما مشکلات جدیدی ایجاد کنند، آیا زندگی در شهرهای هوشمند اصلاً هوشمندانه به نظر می رسد؟ و مهمتر این که آیا زندگی در شهر هوشمند فقط نیاز به فناوری دارد؟ آیا ما برای زندگی در شهرهای هوشمند فرای فناوری به عنصر دیگری نیاز داریم؟
People should be more responsible, more involved in their city, because the city is a reflection of citizens' involvement. If a city has more responsive and involved citizens, life will improve.